فکر میکنید درست کردن ژله گل رز سخته؟ با این آموزش خیلی راحت و سریع یه دسر مجلسی درست کن. ویدیو رو تا آخر ببین و دست به کار شو. در مرحله اول نیاز داریم به پودر ژله با طعم دلخواه که من اینجا ژله با طعم آلوورا و انار استفاده کردم. 2 تا بستنی لیوانی ساده. حتما بچه‌ها توجه داشته باشید که بستنیتون وانیلی ساده باشه. به دمای محیط رسیده دادیم و آب جوش. ژله رو با آب جوش کلا حل می‌کنیم. و یه نکته اینجا بهتون بگم بچه‌ها، اگه می‌خواید ژله هاتون خیلی شفاف و خوش رنگ بیاد، حتما اول باید آب با آب جوش کلا حل بشه، بعد بهش آب سرد اضافه کنید. ما اینجا چون آب سرد نریختیم، بهش بستنی ریختیم، پس کلا حل کردم. یعنی نباید ژله‌تون بمونه بعد بهش آب سرد اضافه کنید. بعد از اینکه یه لیوان آب جوش بهش اضافه کردیم، به ژله آلوورامون میذاریمش کنار تا کلا سرد بشه. حالا توی 2 تا ظرف جدا ژله انار و ژله آلوورا رو با لیوان آب جوش حل می‌کنیم و بستنی وقتی که کلا حل شدن، بستنی وانیلی که به دمای محیط رسیده رو بهشون اضافه می‌کنیم. ژله آلوورا رو تو قالبامون که هر قالب دلخواهی که دارید می‌ریزیم. من توی شات‌های کوچیک ریختم، میذارم توی یخچال تا ببنده. برای ژله انارمون که اول با آب جوش و بستنی حل کرده بودیم، توی ظرف پلاستیک نازک زیرش رو کلا خیس می‌کنیم. بعد یه نایلون میذاریم و روی نایلون ژله رو خیلی نازک پهن می‌کنیم و میذاریم توی یخچال تا حدود 1 ساعت. بعد از این 1 ساعت که دیدید که ژلمون آماده میشه، با نوک چاقو به صورت اوریب اینا رو برش می‌زنیم و به صورت گل رز، خیلی راحت گل رز درست کردنش، میپیچیم و میذاریم تو قالبامون. بعد ژله آلوورایی که دفعه اول درست کردیم و کلا سرد شده، اینو به قالبامون اضافه می‌کنیم. بچه‌ها یادتون باشه که ژله آلووراتون اصلا نباید داغ باشه. اینم پایان کار. امیدوارم دوست داشته باشین. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.